صد مهر و وفا میان دوستان باشد. دوستان مرا خدا نگهبان باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران اهل اسلام، شما را با فرارسی این عید نو تبریک و تهنیت گفته و از درگاه الله مهربان خواهان آن هستم که هر آرزو نیکی که در دل خود دارد جامعه عمل بپوشد، باقی سربلند و خانه آباد باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عید مبارک. هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و ایمان آمده، مؤمنان را عید مهمان آمده. یک ندا آید برای مؤمنان، مژده بخشش ز سوی آسمان. روزداران آمده عید